खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। خاله یه چیز مهمی بهتون بگم. یه وقت نقشه قتل کسی رو نکشی. اون رئیس خانمت که هست خودش یه گوشه میشینه ولی ما رو تو دردسر میندازه. ای بابا من چی دارم میگم، تو چی داری میشنوی؟ اصلا حرفمو با دقت شنیدی یا نه؟ ببین من خیلی خوب زیر نظرشون گرفتم، همه چی رو در موردشون فهمیدم. تو فکر میکنی اون دختر بزرگ خیلی ساده است ولی نیست، خیلی هم زرنگه، ولی به خاطر آبروی پدرش هر کاری میتونه بکنه. اون وقت دختر کوچیکه، خدای توبه، یه دختر زبون تیزیه که نپرس. اون برای خودش نامزدم پیدا کرده. البته این خوبه، هر دوشون ازدواج میکنن و از این خونه میرن و من میمونم. کاری داشتین؟ خب صدا میزدین. نه فقط دیدم چراغ اتاقت روشنه، گفتم بهت یه سری بزنم ببینم در چه حالی. چرا هنوز نخوابیدی؟ پسرم تو چرا اصلا به فکر سلامتی خودت نیستی؟ نه غذای درستی میخوری نه میخوابی. تو دیگه بچه نیستی که من حواسم بهت باشه بگم این کارو بکن اون کارو نکن. این کارو نکنین. همین جوریشم دارم باب دل شما پیش میرم. ولی تو از ته دلت خوشحال نیستی. برای همین من نگرانتم. من خوشحالم. لطفاً برین بخوابین، بذاری منم بخوابم. بابات بهم گفته بود که تو رفته بودی دیدن مؤمنه. آره رفته بودم. خب چی میگفت؟ هیچی. آره این از بدشانسی اون بچه است. حالا مجبوره بدون پدر و مادر بزرگش کنه. مامان لطفاً بریم بخوابین. مؤمنه هیچی نگفت، نه در مورد شما و نه من. میخوام بخوابم. सजना वे सजना वे چه خبر سر صبحی؟ الو. خوبه بهت گفته بودم که زمان خیلی زیادی ندارم. پس تو چرا هی دست میکنی؟ ببینم نکنه باید از گفتن حرف دلم بهت پشیمون باشم. نه خواهر، فقط شما زیادی عجله دارین، میخواین یه آدمو از سری راتون کنار بذارید. خب منم باید کارمو با برنامه پیش ببرم دیگه. راحت نیست، منم اینجا آبرو دارم. اگه فردا یه اتفاقی بیفته من باید به مردم چی جواب بدم؟ گوش کن خواهر، من عادت ندارم کارمو ناقص انجام بدم. خیلی خوب باشه، این کارای ناقصتو تا عصر کامل کن و به من بگو. با خواهر، برای چی اینقدر عجله داری؟ ببین عجله کردن فقط کار شیطانه. نما بذار با دقت کارمو انجام بدم، خودم بهت اطلاع میدم. کارت انجام میشه، نگران نباش. عزیز دلم، چطور جرأت کردی ها؟ با اجازه کی اومدی داخل؟ برو بیرون الان، به همین لحظه از اینجا برو، خالتم با خودت ببر. چطور اومدی؟
واقعا خودتو چی فرض کردی؟ تو چطور به خودت اجازه دادی که همچین کاری انجام بدی؟ بگو! این شجاعت تو از کجا پیدا کردی؟ این شجاعتو که عشق تو به من داده. از وقتی دیدمت همش غرق خیالات تو شدم. تازه اینم از خوششانسیته که دارم با احترام ازت خواستگاری میکنم. مثل اون عاشق قدیمیت نیستم که اول نامزد کنم بعدش بزنم زیر همه چی. برای این افکار زشت و پلیدت باید به عرضت برسونم که من هیچ جوابی ندارم. الان و همین لحظه برو بیرون و دیگه پشت سرتم نگاه نکن. زود از اینجا برو بیرون. گم شو. این چه کار احمقانه ایه؟ تو چی کار کردی؟ آخه پسر خوبتر از اینو کجا میتونی پیدا کنی ها؟ تو کی از این غرورت میای پایین؟ عقلتون سر جاشه؟ شما چتون شده؟ بابای من چقدر بهتون احترام گذاشت. تو این خونه به عنوان مادر این بچه پا گذاشته بودین. اما این که همچین چهره ترسناکی تو وجودت بوده رو من نمیتونم درک کنم. نمیخواد درک کنی؟ ها؟ انگار این داداشتو خیلی دوست داری نه؟ اگه میخوای زنده بمونه از خیلی آروم و بی سر و صدا به درخواست ازدواجم رضایت میدی. و اگر نه پسر ولش کن. چی کار میکنی؟ ولش کن. من حرف میزنم قاسم. پای بچه رو از حد نیار. خاله حالا دیگه پای این بچه اومده وسط. من خیلی با احترام ازش خواستگاری کردم ولی احترامو نادیده گرفت. سامیا ولش کن وگرنه نمیذارم زنده بمونی. الان بهت نشون میدم که جواب بی احترامی چطوری داده میشه. گفتم ولش کن وگرنه زنده نمیذارمت. خاله بهش بفهمون که برای عقد راضی بشه. من به دوستم خبر دادم اون داره با عقد میاد. این عقد همین امروز و همین لحظه انجام میشه وگرنه به یه حال و روزی برسونمت که دیگه نتونی با هیچ کس دیگه عقد کنی. این که بیا بروی چه شکلیه امروز بهت نشون میدم. سامی وایسا دختر. میگم وایسا. ای بابا بیا برو بشین. چی کار داری میکنی؟ تو اصلا نمیفهمی. نه نمیفهمم. گفتم ولم کن. بیا برو بشین. اون داداشتو میکشه میفهمی؟ سامی ای بابا بشین. اینجوری فشارت میفته. محض رضای خودم شده. یه دقیقه بشین. بیا آب بخور. زود باش. بگیر بخور. بگیرش. دیوونه شدی؟ عجب گیری افتادم. در مورد قتل ابرار حسن یک کاری کن. اون فیلم دوربین مدار بسته رو که پیدا کردیم به اینا نشون بده. در ضمن لطفاً براشون شربت یا چایی هم بیارین. منم زود برمیگردم. بله باشه؟ قربان. خوشحال شدم. ممنونم. فراز من اصلا حس حال خوبی ندارم. من هیچی نمیفهمم. حس میکنم اصلا نباید میومدیم اینجا. ببین آبده تو داری یه کار خیلی سختی رو انجام میدی. من کاملا میفهمم که دیدن این فیلم برات آسون نیست ولی ما هر کاری میکنیم فقط به خاطر باباته. یه آدم بیگناه الان به قتل رسیده. قاتل باید به سزای اعمالش برسه یا نه؟ فراز بابا منو میبخشم اگه نه. شک نکن. خدای من این که قاسمه. من اینو میشناسم. فراز من اینو میشناسم. چی؟
این کیه؟ من میشناسمش. این خواهرزاده زن دوم بابامه. من این احمقو میشناسم. این بابای منو به قتل رسونده. یعنی این بابای منو کشته. نمیدونم تو رو چه جوری باید قانع کنم. اصلا خودت بگو چی کار کنم؟ شما داراییمونو میخواین نه؟ این خونه، اتاق مامانم، تله های مامانم، همشون مال شما. فقط سمیو بهم برگردونین لطفاً. من بهتون التماس میکنم داداش منو برام بیارین. من اونو برمیدارم و از اینجا دور میشم. هیچ وقت خودمو بهتون نشون نمیدم. به هیچ کسی هم چیزی نمیگم. لطفاً سمیو بهم برگردونین. تو چی فکر میکنی؟ کینا مال توه؟ مال باباته. باباتم که حالا مرده. همینجوریش هم اینا مال منن. ببین تو بهتری به حرف قاسم گوش کنی. قاسم خیلی عوضیه. باشی؟ کاری که با داداشت میکنه اینه که اونو تیکه تیکه و خورد میکنه. بعد توی تموم محله پخشش میکنه. تموم عمر دنبالش میگردی و دیوونه میشی. اونم به خاطر چی؟ به خاطر یه پسر دیگه؟ باشه من داستان اون پسره رو برات تعریف میکنم. مامانش رو که میشناسی؟ به شدت ازت متنفره. تازه نفرتش هم اونقدرام کوچیک نیست. اون ازم خواسته که تو رو به قتل برسونم. آره راست میگم. اون بهم گفت وقتی شب خوابیدی بیام بالای سر تو خفت کنم. اما من که مادرتم مگه نه؟ نمیتونم این کارو بکنم. برای همینم من یه راه حل دیگه پیدا کردم. اینکه تو باید با قاسم ازدواج کنی، با آرامش توی خونه زندگی کنی. دیگه لازم نیست جایی بری. میتونی با داداشت هم زندگی کنی. باشی؟ بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. ولی تو که اصلا حرفمو قبول نمی کنی. ببین الان وقت فکر کردن نیست. باید حرفمو قبول کنی دخترم. میدونی قاسم آدم خیلی بدیه. بدون تردید اون داداشتو میکشه. زندگی رو برای من جهنم میکنه. ها؟ بعدش چی کار میکنی؟ آفرین. اون پسره رو فراموش کن و قاسمو قبول کن. ها؟ بیا پسر. زود باش اشکاتو پاک کن. آفرین دختر. چطور شده؟ وای ماشاءالله. خاله قربونت بری. چقدر جذاب شدی پسر. واقعا یعنی جذاب شده؟ خیلی عالی شدی. برنامه خانم چیه؟ ای چیه؟ راضی شده. خانم؟ راضی شدی؟ ها؟ آره نشنیدی نه؟ الو؟ آره یا نه؟ آره یا نه؟ فکر کنم نمیتونه تصمیم بگیره. اینو بده من. اینجوری راضی نمیشه. آره یا نه؟ آره یا نه؟ آره یا نه؟ پسرم ولش کن. با این چی کار داری؟ آره یا نه؟ چی کار میکنی؟ بگو تماس بگیر. ولش کن. خواهش میکنم. ولش کن تو رو خدا. ولش کن. این بچه برات خیلی دوست داشتنیه نه؟ از خودت بیشتر دوستش داری آره؟ حالا بگو میخوای چی کار کنی؟ عقد میکنی یا نه؟ عقد میکنی یا نه؟ چی کار میکنی؟ تو دیوونه شدی؟ بگو تو هم بگو چی شد؟ بگو آفرین دختر. خاله اینو ولش کن.
همین الان اینو ببر آمادش کن. حالا روزشو ببین. باشه میریم. عاقدو بیار. پاشو دیگه. پاشو زود باش. پاشو زود باش. دارم میگم پاشو. ببین الان میکشتش. پاشو. بیا بریم. ای بابا، هر وقتم که من به آبجی زنگ میزنم یا گوشیش خاموشه یا سایلنته. گوشی رو جواب بده دیگه. چرا اینقدر ترافیک فراز؟ اینجوری که تا شبم نمیرسیم. دارن تظاهرات میکنن، برای همین اینقدر ترافیکه. در ضمن تو نگران نباش، ما زود میرسیم خونه. حالا دیگه پلیس هم همه چی رو فهمیده. ما وظیفه خودمون رو انجام دادیم، بقیه کارا دیگه دست پلیسه. مومن ابرار، دختر ابرار هستن. شما رو به عقد آقای قاسم شفیق با 50,000 مهریه در میآورم. عقد در حضور شاهدین خوانده و قرائت میشه. آیا شما این عقد را میپذیرید؟ اینجا چه خبره؟ روحام، تو داری ازدواج میکنی؟ چرا به من چیزی نگفتی؟ روحام، اینا دارن منو به زور شوهر میدن. اینا منو تهدید کردن که سمیو میکشن. لطفا سمیو از دستشون نجات بده. چرا دروغ میگی دختر؟ ها؟ وقتی من بهت گفتم با قاسم ازدواج کن که با خوشحالی قبول کردی و بله رو گفتی. حالا که این پسر اومده داری جلوش نقش بازی میکنی؟ خاله این چطور دختریه؟ شما که میگفتین دختر مظلومیه، ولی این که زرنگ از آب در اومد. روحام، اینا دروغ میگن. من قسم میخورم که اصلا همچین چیزی نیست. اینا سمیو میکشن. خواهش میکنم سمیو نجات بده. نه خیر دروغ میگه. ما چرا باید بچه رو بکشیم؟ خودت بگو چرا بکشی؟ با آرامش میشینیم و با هم حرف میزنیم. بیا سمی رو بده به من. اگه این بهت قول ازدواج داده، من خودم قول میدم که ازدواجت با این دختر صورت بگیره. تو ساکت باش. این شد حرف حساب. بابا تو که دوست خودم از آب در اومدی. ها؟ ما فقط دوست هم نیستیم. هدفمونم یکیه. اینکه مؤمنه ازدواج کنه. خب حالا سمی رو بده به من. اصلا به هم بگو ببینم الان میخوای ازدواج کنی یا با رسم و رسوم؟ فعلا که میخوام باهاش عقد کنم. حالا بعداً یه مراسم ازدواجی هم میگیم. داداش شما اینجا چطور؟ اینجا چه خبره؟ عابده داداش بیرون پلیس اومده. پلیس؟ تو پلیس رو خبر کردی؟ آره اینا همش کار توه. سمی، من راحتت نمیذارم. سمی کجا داری میری ها؟ بگیرینش. اونا فرار کردن. بگیرینشون که فرار نکنن. بگیرینشون. آخه منو چرا گرفتین؟ منو ولم کنید. ای بابا بیا بریم کلانتری مشخص میشه. حرف اون پسری که فرار کرد اون مجرمه. اونم دستگیرش میکنیم. مگه کجا میتونه فرار کنه؟ دستمو ول کنین. آخه مگه من چی کار کردم؟ دیگه اصلا لازم نیست که نگران چیزی باشین. پلیس حتما قاسمو دستگیر میکنن. خیلی جای دوری نرفته. ولی خدا رو شکر که شما دوتا چیزیتون نشد. آره، اگه شما به موقع نمیرسیدین اون حتما سمیو میکشت. واقعا خدا رو شکر. وقتی کسی که بهت نزدیک بوده رو ازت میگیرن و دورش میکنن، زندگی همینقدر سخت میشه. حالا راهم چی شده؟ بابا من ازتون یه خواهشی دارم. اون چیزی رو که من میخوام بگم فقط شما میتونین درک کنین.
موضوع چیه؟ واضح حرف بزن، انقدر حرفو نپیچون. حالا کجایی؟ من الان خونه عمو ابرار هستم. چی شده؟ اول حرف منو کامل بشنوید لطفاً. بعدش هر تصمیمی که شما بگیرید من قبولش میکنم. ولی میخوام بهتون بگم تو زندگی برای اولین و آخرین بار میخوام از پسرتون حمایت کنید. فقط از من. رو هم واضح بگو چی شده. اونجا همه چی خوبه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من باهاتون قهرم. شما ما رو تنها گذاشتید. من که خیلی وقت پیش میخواستم بیام پیش دخترم، ولی خب شجاعتشو نداشتم. راستش من پیش خودم هیچ حرفی نداشتم که بتونه مرهم دل زخمیت بشه. من فکر میکردم که اگه اینجا بیام تو بیشتر از قبل ناراحت میشی. برای همین سنگ رو دلم گذاشتم و نیومدم. بابا با ما کار خوبی نکرد. ما رو تنها گذاشت و از پیشمون رفت. بی پناه. نه چیزی گفت نه چیزی شنید. اخلاقش اینطوری بود دخترم. حرفاشو تو دلش نگه می داشت. منم باهاش کار خوبی نکردم. تو یا دشوارترین زمان زندگیشونو تنها گذاشتم. کاش حداقل میتونستم حق یه دوست خوب ادا کنم. حالا من چطوری ازش معذرت خواهی کنم؟ دخترم ازت میخوام منو ببخشی. اما لطفاً شما چرا عذرخواهی میکنید؟ اشتباه از شما نبود. شما همیشه تلاش کردید که حق دوستیتون رو به خوبی ادا کنید. شاید تقدیر بابای من همین بوده که وقتی اون میخواد این دنیا رو ترک کنه هیچ کدوم از دوستاش پیدا نشن که بخوان زیر تابوتشو بگیرن. عمو جان چرا خودتون و منو تو درد سر میندازین؟ اگه همه چی میخواستین طور باشه تو زمان خودش اتفاق میافتاد. ببین دخترم، تو نمیتونی ببینی که دوتاتون چقدر تو ناراحتی و غم سپری میکنید. مثلا اتفاق همین امروز به نظرت این نشونه از طرف خدا نیست؟ اما من از خوشحالی شما و بابا خوشحالم. من الان سمیو دارم، زندگی اون و آینده اون. حتی من الان دارم در مورد ازدواج عابده فکر میکنم. دخترم، ازدواج عابده و آینده سمی و تنهایی مسئولیت تو نیست. من اینجام که مسئولیت رو بجا بیارم. ببین دخترم، ابرار اگه امروز زنده بود مطمئنم بزرگترین خوشحالی اون ازدواج تو رو هم می بود. اون با امید وصلت شما دوتا را تعیین کرد، ولی این حماقت ما بود که همه چی رو به هم ریخت.
اما الان این حرفا دیگه هیچ فایده ای نداره. همشون گذشته. دخترم، اگه خدا ابرار اینو ازت میخواست چی؟ با اونم مخالفت میکردی؟ ببین، من ابرار نیستم، ولی میخوام آرزوی اونا برآورده کنم. این کوتاهی که در حق تو کردم و جبران کنم. یادت باشه دخترم، اگه امروز گذشت تو زندگی من و تو فقط پشیمونی میمونه. اما لطفاً چرا منو خجالت زده میکنین؟ من با خاله بتول چطور روبرو بشم؟ تو به من اعتماد کن دخترم. میدونم که قرار از این به بعد سخت تر بشه، ولی من این اطمینان رو بهت میدم که با این مشکل مبارزه میکنیم، همینطور با خالت. بهم اعتماد کن. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. آبده داری چی کار میکنی؟ تموم شد آبجی، بفرما. اینجا داره جونم در میاد. اون وقت تو به فکر این چیزا هستی؟ راستش این داداش روحان برای اولین باره که داره توی زندگیش کار مردونه انجام میده، پس باید یه ذره دلش رو به دست بیاری، نه؟ اینو اینطوری بذار از دست تو. اینم اینطوری. ماشاءالله خیلی زیبا شدی. بالا رو ببین. کامل بخند. نمیخواد خیلی خجالت بکشی. خیلی برات خوشحالم راهان. آدم ها فقط یه بار زندگی میکنن. تو این زندگی باید طبق همون خواسته ای پیش برن که دلشون میخواد. آره همینطوره. ولی اگه بابا ازم حمایت نمی کرده شاید من نمیتونستم کاری بکنم. تمام اینا به خاطر حمایت های باباست. نمیتونی حدس بزنی که چقدر از دیدن عروسم هیجان زدم. عجب، تو الانم باید شوخی کنی. بی خیال دیگه مومنه. من دارم راستشو میگم ولی تو فکر میکنی دروغ میگم. من حرف دلمو بهت میزنم و تو فکر میکنی من شوخی میکنم. تو زندگی اینقدر بدبین بودنم خوب نیست. گاهی اوقات آدم باید به خاطر خوشحالیشون خطر کنن. اگه تو به جای من می بودی همینقدر بدبین می شدی. عزیزم من که همیشه زندگیمو یا به خواست تو یا به خواست مامان پیش بردم. میدونی اولین باری که خودم تصمیم گرفتم بابام ازم حمایت کرد. فزه چی؟ بهش گفته که این وقت شب کجایی؟ نه فعلا که نگفتم، ولی بعد از عقد اولین کسی رو که باید ببینم اونه. مومن من به اون هیچ وقت دروغ نگفتم.
این تصمیم و خواسته مامان بود. اون میخواست که من باهاش ازدواج کنم. الان چطور؟ بدون اینکه رضایت بده؟ ببین مومن من، تو این لحظه خوبمون نمیخوام از دیگران حرف بزنم. اینجا فقط من و توییم. به کس دیگه هم نیاز نداریم. آخه تو چرا اینقدر حرف میزنی؟ به من بگو ببینم دردت چیه؟ ببین بهت میگم که دردم چیه. ببین خواهر جون، ببین حرفمو گوش کن. به خدا قسم یه پرستار با استعداد و کار بلدم که دستام شفادهنده است. به خدا شفا میده. هر مرضی داری من میتونم در لحظه درمانش کنم و خوب بشی. من به کارت میام. فقط یه کار ازت میخوام. یه تلفن برام بیار. قول میدم دیگه چیزی ازت نخوام. تلفن برام بیار. فقط یه بار. ازم تلفن میخوای؟ آره دیگه، تو هم خواهرمی. فقط یه تلفن میزنم. باور کن یه زن باید به داد هم نوعش برسه. ها من هر کاری که بخوای انجام میدم، هر کاری. ولی باور کن خواهر، اگه تو بهم یه تلفن بدی، اون وقت منم میتونم قاسمو پیدا کنم و بدمش دست شما. हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हो सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हो सजना ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینجا چه خبره؟ شما از کجا اومدین؟ ببینم این 3 نفر تو خونه من چی کار میکنن؟ مگه من بهت نگفته بودم که دیگه دلم نمیخواد قیافتم ببینم؟ ولی توی احمق هر چند روز یه بار باید بی آبرو بشی تا بفهمی من چی میگم؟ مامان، آبروی هر آدمی فقط دست خودشه. من این رفتارتون رو اصلا دوست ندارم. روحام کاملا درست میگه. این بچه ها تو اون خونه هیچ امنیتی ندارن. برای همینم من ازشون خواستم که بیان اینجا. من باید از امانتهای دوستم محافظت کنم. آقا عرفان، شما چطور شده؟ شما که عقلتون رو از دست ندادین. تو شهر هزاران پرورشگاه هست. خب میبردنش اونجا. خونه من کاروانسرا نیست. اینجا فقط خونه تو نیست، خونه منم هست. اگه فامیلای تو میتونن اینجا بمونن، پس بچه های منم میتونن اینجا باشن. عرفان، شما دارین با من طوری رفتار میکنی که من ازتون اصلا توقع نداشتم. حرفای مسخرتو تموم کن. برو به استراحتت برس. شما هم برین استراحت کنین. آبده بیا. اتاق مهمون پایینه، نشونت میدم. تو با این بچه یتیما میتونی اینجا بمونی، ولی من یه لحظه هم دیگه نمیتونم اینجا بمونم. بریم فزه. تو هم همراه من میای. عمه چطور شده؟ آروم باشین. شما چرا با عمو دعوا میکنین و میخواین خونتون رو ترک کنین؟ عمو که اینا رو فقط برای چند روز آورده. مگه نه عمو؟ نکنه شما فکر کردین روحام و مومنه ازدواج کردن؟ مگه نه مومنه؟ درست میگم؟ من در موردت شنیده بودم که تو خیلی دختر عاقل و فهمیده‌ای هستی. تو که هیچ وقت نمیخوای به خاطر حضورت تو این خونه عمو و عمه با هم دعوا کنن و ناراحت بشن، نه؟ بریم. ببین مومنه، بین من و تو که هیچ خصومتی وجود نداره. در واقع من حتی نمیشناسمت. فقط یه چیزایی در موردت شنیدم که قبل از اومدن من تو با روحام نامزد بودین. اما برام مهم نیست، میدونی، چون که
رابطه بینتون به هم خورد. در واقع تو فقط گذشته روحانی. همین. مهم منم که هم امروز و هم آینده روحامم. یه چیزی رو حتما بهت گوشزد کنم. تو با اومدن به این خونه حماقت که کردی، ولی خوب حواستو جمع کن که مبادا تلاش کنی که نظم این خونه و خانواده رو به هم بزنی. تو که همه رو میشناسی، خیلی هم عصبانی میشه. حتی تو عصبانیتاش یه خورده دیوونم میشه. مومنه، خدایی نکرده نکنه یه وقت به خاطر تو به خودش آسیبی بزنه. یا حتی به تو. من خاله رو که خیلی خوب نمیشناسم، ولی آره، به عمو خیلی احترام میذارم. درست مثل بابای خودمه. اینو نمیتونم منکر بشم. خوشحالی ایشون به این بستگی داره که من، عابده و سمی همینجا بمونیم. اما تا کی؟ اینو من نمیدونم. به به، تو خیلی مظلومی دختر. الهی. ولی اینو بدون که نمیتونی جلو من ادای آدمای مظلومو در بیاری. تو خیلی هم خوب متوجه منظورم میشی که من تلاش میکنم چیو به تو بفهمونم. اینو خوب تو گوشت فرو کن. دختر جون، اون عمویی که ازش حرف میزنی، تو این خونه کسی به حرفش گوش نمیده. ولی عمه، بدون اجازه عمه آدما که هیچی، حتی سنگم از جاش تکون نمیخوره. اما بعضی ها مثل تو هن دیگه. اگه تو واقعا میخوای به یه همچین آدم ضعیفی مثل اون تکیه کنی، پس این خواست خودته. با تکیه کردن به عزیزان کسی ضعیف نمیشه. من دیگه از هیچی نمیترسم. تو نگران نباش. من هیچ وقت بین عمو و خاله نمیم. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.